سلام و وقت بخیر. شاید باید برای درک بهتر آنچه که می‌گذرد چند قدم عقب رفت. شاید باید از لنز تجربه راویان روایت‌های مشابه شنید و شناخت آنچه که بر کشور ما میگذره و آینده‌ای که روبروی ما هستش. خانم ها آقایان، امیر طاهری روزنامه‌نگار با سابقه اینجا با ما هستن. آقای طاهری استاد همه ما هستین، باعث افتخار هست باهاتون صحبت میکنم. اختیار داریم. برام خوشحالم که با شما صحبت میکنم و شاگرد همه هستم. همه از هم دیگه یاد میگیریم. آقای طاهری، البته این که تعارف بودش مسلما از جانب شما و شکست نفسی. شما روزنامه‌نگاری هستید که هم در ایران و هم در بیرون از ایران خاور میانه رو گزارش کردید. شما راوی وقایع انقلاب 57 بودید. شما بعداً برای ساندی تایمز در سالهای پربحران جنگ خاورمیانه، جنگ ایران و عراق، جنگ‌های متعدد برای سرویس خاورمیانه ساندی تایمز می نوشتید، برای هرالد تریبیونز می نوشتید، برای الشرق الاوسط نوشتید. تمام این رسانه‌هایی که لنزشون و چشمشون بر خاورمیانه هستش. آیا آنچه که در طول 8 روز گذشته می‌بینیم آغاز سقوط حکومت اسلامیه؟ آغازش نیست. به نظر من جمهوری اسلامی از آغاز در مسیر سقوط بوده. برای اینکه میدونی میگن خشت اول چون نهد معمار کج تا ثریا میرود دیوار کج. و رژیمایی که اینجوری به وجود میان همیشه سقوط میکنن. جمهوری اسلامی چه جوری به وجود اومد؟ جمهوری اسلامی بر اثر چند عامل به وجود اومد. یکی اینکه جامعه ایرانی با وجودی که پیشرفت کرده بود از نظر اقتصادی، اجتماعی، فرهنگی، ادبی، اینا از نظر سیاسی پیشرفت نکرده بود. برای اینکه مرحله بعدی توسعه ایران مسئله پیشرفت سیاسی بود که متاسفانه انجام نشد. در 1357 کسانی که به اصطلاح فعالان سیاسی ایران حساب می شدن معمولا در هر جامعه 3-4% بیشتر نیستن. از طرف دولت موجود یعنی طرفداران پادشاهی مشروطه بیشتر تکنوکرات بودند، روشنفکر بودند، استادای دانشگاه بودند و مدیران بودند و فکر می‌کردند که مسائل یه جامعه فقط چطور بگم راه حل سیاسی و راه حل فنی داره. بنابراین آماده نبودن برای حمله ویروس های سیاسی از خارج به ایران. این ویروس ها مارکسیسم لنینیسم جهانگرایانه بود که اون موقع بود، هنوز بقایاش هم هست. اسلامگرایانه به اصطلاح متحجر بودش که هنوز یه مقداری ازش باقی مونده و اینا متاسفانه یه وضعی به وجود آوردن که ایران دچار یک خلأ قدرت شد. یعنی در سال 357 ناگهان یک موقعیت پیش اومد که مملکت دیگه پادشاه نداشت، نخست وزیرش رفته بود پنهان شده بود، ارتشش اعلان بی‌طرفی کرده بود و قدرت تبدیل شده بود به یه جعبه جواهری که تو کوچه افتاده. اینو کسانی که یه به اصطلاح سازماندهی دینی داشتن از قبل با کمک بعضی گروه‌های چپگرای مسلح اومدن این جعبه جواهرات رو برداشتن رفتن و متاسفانه بعضی اشخاصی هم که در این جریان شرکت داشتن نفهمیدن که اگر در خلا به سر کار بیاین، اگر بدون قانون سر کار بیاین، اگر بدون فرهنگ سر کار بیاین و بدون فهم سیاسی سر کار بیاین، بلاچار به دیکتاتوری منجر خواهید شد. برای اینکه در 1957 من فکر کنم 1% از ایرانی‌ها هم طرفدار این چیزی که بهشون عرضه شد نبود. میدونی اون موقع البته تبلیغات زیادی میشد ولی به هر حال من در حضور داشتم به خاطر کار روزنامه‌نگاری به سراسر ایران سفر میکردم و میدیدم اکثریت مردم ایران تماشاچی شده بودن. بنابراین از آغاز رژیمی که در مسیر غلط به وجود اومده بود محکوم به شکست بود و این شکست به تدریج انجام شده. مشروعیتش رو از دست داده، بسیاری از هوادارانش از دست داده، بخشی از قوای قهریه‌اش ازش جدا شدن
مراجع صلاحیت اخلاقی رقیبش همه جا پیدا شدن. کسی دیگه این نظام رو مرجع صلاحیت اخلاقی نمیدونه. یعنی آقای خامنه‌ای واقعا یه کسی به عنوان پدر ملت یا پدر کشور تصورش نمیکنه. بنابراین من انتظار داشتم که این رژیم سقوط بکنه. سالها در این زمینه مبارزه میکردم، ولی الان به هر حال رسیده به اون موقعی که تحولاتی که باید در سالها انجام بگیره ممکنه در روزها یا هفته‌ها واقعیت پیدا کنه. آقای طاهری، پیش از ادامه یک نکته فنی، من تصور میکنم که دوربین شما یا وسیله‌ای که با ما صحبت میکنید روی میزی هست که کمی تکان میخوره. به هر حال مواظب باشید تا تصویر شما رو ما به درستی و شفافی ببینیم. آقای طاهری، اشاره فرمودید به اینکه به روز و هفته بستگی داره. مدل این فروپاشی کدام مدل است؟ به خاطر اینکه با وجود اینکه شباهتی ندارد با آنچه که در افغانستان در 2001 اتفاق افتاد یا در عراق در سال 2003 اتفاق افتاد، با این وجود ما با مملکت یا حکومت اسلامی دست کم با یک هجوم نظامی طرف هست که ارگان‌ها و نهادهای نمادینش رو مورد حمله قرار داده و تمام اون ساختار نظامیش رو که در واقع جمهوری اسلامی بهش بسیار وابسته بود رو تقریباً اگر نه 100% یه بخش عمدهش رو از بین برده. آنچه که امروز می‌بینیم شبیه عراق 2003 است، شبیه افغانستان 2001 است، شبیه عراق 1991 است که صدام بعدش البته نجات پیدا کرد. شما آیا تشابهی می‌بینید بین اتفاقات منطقه یا ایران طبق معمول پدیده است سوا؟ تشابه که همیشه در حالت جنگی وجود داره، ولی به هر حال ایران با عراق و افغانستان خیلی فرق داره. می‌دونید عراق یک کشور جدید تأسیسی از 1921 میلادی از شکم امپراتوری عثمانی اومده بیرون و یک دولت ملتی است که دور یه ارتشی که باقی مانده یه ارتش استعماری بود که انگلیس درست کرده بود تشکیل شده. یعنی معمولا میدونید اول ملت کشورها به وجود میان بعد یه ارتش به وجود میاد. اینجا برعکس بود، اول یه ارتشی وجود داشت اومد یه دولتی هم داشته و این میدونید دولت سازی و ملت سازی خیلی طول میکشه، کار آسونی نیستش. از این 193 کشوری که عضو سازمان ملل هستن شاید مثلا 30 تاشون یه سابقه بیش از یک یا 2 قرنی دارن، همه جدید تأسیس هست. بنابراین با وضع ایران فرق میکنه که یک جامعه مستقری بود، یه فرهنگ سیاسی و چطور بگم تاریخی بسیار نیرومند است. افغانستان هم که میدونیم به تدریج بعد از قرارداد هرات که انگلیس‌ها به ما تأمین کردن یواش یواش شکل گرفت، ولی هیچ وقت از صورت یک جامعه قبیله‌ای نیومد بیرون. بنابراین اینا قابل مقایسه نیستن. ولی اگه اجازه بدیم برگردیم به وضع کنونی در ایران. این تصور الان به وجود اومده در سراسر جهان که این حمله که اسرائیل به ایران کرده و آمریکا تا یه اندازه بسیار مهمی فعلا درش شرکت کرده، هدفش نابودی کل زیربناهای ایران هستش. به هیچ وجه اینطوری نیست. یعنی اگه الان نگاه بکنین می‌بینین که اسرائیل یه جوری عمل کرده که به زیربناهای دراز مدت ایران صدمه نزنه، یه جوری عمل کرده که چطور بگم تلفات غیر نظامی نداشته باشن. هدف اسرائیلیا در درجه اول نابود کردن زیربناهای مربوط به سلاح‌های هسته‌ای در جمهوری اسلامی است. برای اینکه صحیح یا غلط اسرائیل فکر میکنه که اگه آقای خامنه‌ای یا افرادی مثل ایشون بمب اتم درست کنن نمیان میندازن رو سر اسرائیل، برای اینکه از روز پیدایش جمهوری اسلامی گفتن اولویت ما اینو بارها آقای خامنه‌ای گفته، آقای خمینی قبل از اون گفته نابودی اسرائیل. بنابراین اسرائیل میخوان یک کاری بکنن که جمهوری اسلامی به سلاح هسته‌ای دست پیدا نکنه. برای این کار اسرائیلی‌ها تا اونجا که من میدونم 3000 هدف رو در ایران در نظر داشتن از سال 2009 به بعد، 2009 میلادی به بعد،
و در این چند روز گذشته بین 450 تا 500 تا از این هدفها رو زدن. بنابراین هنوز راه درازی است تا تمام هدفهایی رو که مربوط به سلاح هسته‌ای در جمهوری اسلامی هست بزنن. ولی اگه خوب نگاه بکنین اسرائیلی‌ها دقت کردن که حتی بخش‌های غیر نظامی برنامه هسته‌ای ایران رو نزنن. این خیلی مهمه که بدونیم اسرائیل چرا با این همه دقت و طمأنینه داره در ایران عمل میکنه. برای که نمیخواد ملت ایران دشمن خودش بکنه و نمیخواد ایران رو برگردونه به عصر حجر. مثلا چرا اگر قرار بود کل برنامه هستی ایران نابود بشه، چرا نیروگاه هسته‌ای بوشهر رو نزدن؟ کاری که آقای صدام حسین کرد. نیروگاه هسته‌ای بوشهر هسته‌ای دیگه چرا زد؟ چرا نیروگاه هسته‌ای دارخویین که در حال ساختمان هست اون رو نزدن؟ برای اینکه نیروگاه برقه، خطری برای از نظر نظامی نداره. چرا راکتور اتمی امیرآباد در تهران نزدن؟ چرا راکتور اتمی در نزدیک رامسر رو نزدن؟ برای که اینا استفاده پزشکی دارن، نه استفاده نظامی. میدونین بنابراین این یه عده الان راه افتادن به اسم وطن کردن و از این حرفا که بله اسرائیل میخواد ما رو بزنه داغون کنه فلان. ولی اگه نگاه بکنین زیربناهای ایران چی؟ ما 72 تا فرودگاه داریم. به 3 تا از این فرودگاه حمله موضعی شده، جایی که سپاه پاسداران انبارای موشکی داشته. به هیچ یک از بنادر ما رو نزدن داغون بکنن. هیچ کدوم از منابع به اصطلاح مراکز نفتی ما، بی حکیمه، مارون، اهواز، خارگو، هیچ کدوم از اینا رو بهشون حمله نکردن. پالایشگاه آبادان 53 تا پالایشگاه داریم، هیچ کدوم از اینا حمله نشده، برای که مربوط به مسئله ساختن بمب اتمی و انداختن رو کله اسرائیلیا نیست. سدهای ما رو هیچ کدوم نزدن. راهن ایران هستش، هواپیماهای غیر نظامی ایران هستن. یعنی این حمله ای نیست برخلاف اونایی که الان دارن وطن میکنن که مردم ایران رو به عصر حجر برگردونن و گرسنه بشن. اینا اصلا دیدم که الان هی شوراهای مختلف این ور اون تشکیل شده که برای ایران همبستگی فلان. اخیراً یه همبستگی درست شده با چند تا خانم شیرین عبادی، خانم نرگس محمدی و 3 تا خانم که تصادفاً اسم اولشون نازنینه. بعد یه گروه دیگه هم هستن برای ایران. اینجوری وانمود میکنن که الان در مثلا اعلامیه‌شون میگه در حال حاضر مهم همبستگی است و رساندن کمک‌های انسانی اولیه به ایران است. در ایران گرسنگی مگه به وجود اومده؟ در ایران نمیدونم مگه بی خانمانی به وجود اومده که پتو بفرستیم، نمیدونم غذا بفرستیم، دارو بفرستیم؟ جواب اینا رو سخنگوی دولت آقای پزشکیان دیروز داد. خانویی به اسم فاطمه مهاجرانی. بله. براتون میخونم. ذخایر راهبردی ما دست نخورده مانده‌اند. هیچ گونه کمبودی وجود ندارد. صدماتی که وارد شده جبران پذیر هستند. 54 زن و کودک شهید شدند که البته نمیگه که این 54 تا کودک و زن بیشترشون وابسته به همین سردارانی بودن که در خونه اونا بودن و کشته شدن. مثلا 2 تا از سرداران چند زن داشتن. مثلا سردار باقری 2 تا زن داشت، به هر دو خونش حمله کردن. سردار رشید 3 تا زن داشت، بهش حمله کردن. یعنی این حقه بازی که الان دکونی که باز شده که ای وای وطنا این اسرائیل میخواد ما رو نابود بکنه، همچی چیزی نیست. البته آقای طاهری در بیانیه که اشاره فرمودین عنوان بیانیه هست به غنی‌سازی و جنگ پایان بدهید. به هر حال هدف هر دو طرف هستند. من سوال دیگه ای دارم از شما. سوالی که دارم اینه که بسیاری از جمله وقتی که آغاز شد در جریان این جنگ در روزهای نخستش صحبت از این شد که مردم باید به پا خیزند. در بیانیه‌های مختلفی که مثلا از جانب نخست وزیر نتانیاهو منتشر شد
و امثالهم صحبت از این شد که تغییر رژیم در ایران توسط مردم باید صورت بگیره، اما ممکن است نتیجه این جنگ هم همان باشد. 8 روز گذشته خبری از خیزشی نیست. بله، قبل از اینکه به این سوال بپردازم، اون به اصطلاح صحبت‌های آخرتون رو باید جواب بدم. فرانسوی‌ها بهش میگن ضربه ژارناکی، یعنی در آخرین لحظه ضربه میزنین که طرف آماده نبودهش. البته میگن که پایان غنیسازی و پایان جنگ. یعنی اینو گفتیم برای اینکه به اصطلاح طرفداران نمیدونم وای وطنا و اینا رو یه جوری توجیه بکنه. نه قربان، من همچین قصد توجیه کسی رو ندارم آقای طاهری. نه اینجوری خیلی خوب اینجوری به نظر میاد، ولی واقعا کار درست نیست. برای اینکه اولا پایان جنگ و پایان غنیسازی دست کیه؟ دست جمهوری اسلامی. خب بله. خب چرا نمیکنن؟ ببین جنگ رو کی شروع کرده؟ از موقعی که گفتن اسرائیل بعد از صحنه جهان حذف بشه جنگ شروع شده. بعد کی بوده که حزب الله درست کرده؟ کی بوده که حماس درست کرده؟ سردار صفوی میگه ما 2 سال برای حمله اکتبر برنامه‌ریزی کردیم. این جنگ خب شروع کرده، خب نکنیم. ایران اسرائیل رو به طور دو فاکتو شناخته از سال 1948 و این شناسایی دو فاکتو هم هیچ وقت لغو نشده، از طرف جمهوری اسلامی هم لغو نشده. یعنی همین الان میتونن اعلام بکنن که ما جنگی با اسرائیل نداریم. از نظر غنیسازی هم میتونن اعلام کنن که غنیسازی نمی‌کنیم. البته غنیسازی حق ملت ایران هستش و هیچ کس نمیتونه بگه که ما این حق رو نداریم، چون تمام کشورها میتونن بکنن. همین الان 18 کشور غنیسازی میکنن. ولی غنیسازی برای چی؟ برای ساختن بمب و استفاده از اون علیه دیگران، یا برای مسائل علمی، صنعتی و پزشکی که همونجور گفتم اون تأسیساتی که جنبه نظامی ندارن کسی بهشون دست نزده. ولی در مورد این که خب پس چرا مردم کاری نمیکنن، اینم میدونید سالهاست که ما شنیدیم چطور مردم کاری نمیکنن. از روز اولی که جمهوری اسلامی به وجود اومده مردم ایران باهاش در مبارزه بودن. آقای طاهری، من هرگز همچین جسارتی به مردم ایران نکردم. عرض من و سوالم رو دقیق‌تر میپرسم، قصور از من. در 8 روز گذشته از روز اول هر کس آمد به حق گفت تغییر حکومت در ایران باید توسط مردم ایران باشد. از نخست وزیر اسرائیل بگیرید که گفت ممکن است در نتیجه این جنگ حکومت سرنگون بشه، یا وزیر دفاع اسرائیل که امروز برگشت گفت اگر این اتفاق بیفته اتفاق مبارکی است. اما حتی اونها هم گفتند مردم ایران. پرسش من این هست: آیا اتفاقی که حالا در ایران میفته این فرصت رو فراهم میکنه؟ و اگر آری، مردم به نظر شما به چه جرقه دیگه نیاز دارن؟ بله، ببین اولا که من فکر مردم ایران احتیاجی به این که آقای نتانیاهو چی بگه یا آقای ترامپ چی بگه یا هر کس دیگه ندارن. این مردمی است که همونجوری که گفتم سالها مبارزه کردن و الان هم آماده مبارزه هستن، ولی وضع باید یک کمی روشن بشه. به خصوص می‌بینید در این چند هفته همونجور که سعی کردم توضیح بدم و شاید متاسفانه موفق نشدم، یه همچین تصویری تبلیغات ضد ایرانی، یعنی ضد ملی و ضد میهنی ایرانی در خارج، این تصور بوده که اسرائیلی‌ها اومدن بزنن ایران رو داغون بکنن، مردم رو بکشن فلان و بهمان. مردم دارن نگاه میکنن ببینن ولی یواش یواش دارن متوجه میشن که این ادعا دروغه. به محض اینکه معلوم شد که این ادعا دروغه، اگه مردم ایران بیان بیرون، یا به جای اگر وقتی بیان بیرون اسرائیلی‌ها نمیان بزننشون. این یواش یواش داره شکل میگیره. در این چند روز جنگ البته من نتونستم با همه شهرهایی که معمولا در ایران باشون در تماس هستم تماس بگیرم، ولی اون 7-8 تایی که موفق شدم باشون تماس بگیرم، در ضمن به بقیه هم که نتونستم، اگه ما این برنامه رو ببینم ازشون عذرخواهی میکنم. اون چند تایی که تماس گرفتم همه دارن متوجه میشن که نه، این هدف این حملات مردم ایران و تأسیسات زیربنای ایران نیست. بنابراین این فکر داره یواش یواش پیش میاد و فکر میکنم که
در روزهای آینده، در هفته‌های آینده شاهد قیام مردم ایران خواهیم بود. اگر از این فرصت استفاده نکنیم و مردم ایران استفاده نکنند، بازم این رژیم محکوم به فناست، ولی یک کمی دیرتر. بنابراین مردم ایران آماده هستند، بارها نشون دادن. جمهوری اسلامی از نظر اعدام‌های سیاسی شماره 1 در دنیا، از نظر زندانیان سیاسی شماره 1 در دنیا، از نظر تبعیدی‌های سیاسی شماره 1 در دنیا. یعنی نشون میده که مردم ایران در حال مبارزه با این رژیم بودن و هستن. ولی در حال حاضر هدف ما باید این باشه که نشون بدیم که این جنگ با جمهوری اسلامیه. میدونی اونایی که میگن که به انگلیسی الان مثلا دارن شما میدن no war with Iran، بعد بگن no war by ایران. یعنی ایران میتونه فردا بگه من این جنگ رو تمام میکنم. الان پیامی که از طرف میهن پرستان داره میاد که رضا شاه دوم به اصطلاح بیش از همه با صدای بلندتر اینو میگه، مسئله پایان دادن به جنگ و رسیدن به صلح، نه یه آتش بس نیم بند که باز دوباره یه آنتراکتی داده بشه بعد یه جنگ بدتر و خونبارتری پیش بیاد. بنابراین شعار ما پایان دادن به جنگ فقط نیست، شعار ما ساختن صلح و این صلح رو فقط یک رژیم میهنی در ایران میتونه برقرار بکنه، نه جمهوری اسلامی یا نسخی از جمهوری اسلامی که الان بعضیا دنبالش هستن. آقای طاهری، برخی از مخالفان این گفتمان از جمله میگویند که اینکه برخی از مخالفان سیاسی شخص شاهزاده رضا پهلوی رو دیدم نام میبرند و مخالفت میکنند، او رو متهم میکنند که جنگ طلبه و او رو متهم میکنند که از این فرصت پیش آمده داره برای قدرت گرفتن استفاده میکنه. نظر شما؟ بعد اولا میتونین اتهام زدن که کار آسونی جنگ طلبه. چیکار کرده که جنگ طلبه؟ یعنی با یه نمونه مشخصی اگه بگیم اون وقت میتونیم بحث بکنیم. مثل کسایی که به محمد رضا شاه حمله میکنن، من اخیراً یه جایزه $10,000 براشون گذاشتم که شما یه مورد بفرمایید که محمد رضا شاه خلاف قانون اساسی عمل کرد. هنوزم منتظرم. میدونید؟ ولی خب شما دشمن اصلا محمد رضا شاه هستین یا دشمن رضا شاه دوم هستین، این یه چیز کلیه. ولی بیاین بگین که رضا پهلوی در فلان مورد یا فلان جا جنگ طلب بوده، جنگ طلب اونم به طور کلی، همچین چیزی نیستش. ایشون برعکس اگه نگاه بکنین کتابایی که نوشته اگه بخونین، یه کتابش هست نسیم تحریر، یک کتاب دیگه زمان صلح، یعنی تمام دنبال این بودی که ایران رو از این هچل جنگ و آشوب و دیکتاتوری بره بیرون. الان من باز میگم من حاضرم شما اونایی که با نظر من مخالفین ببینیم بله ایشون در فلان کاری که کرده یا فلان جا جنگ طلب بوده، ولی این مثل کسایی که میگن ما اصلاح طلبیم ولی نمیگن کیو میخوان اصلاح بکنن. من میگم که شما که اصلاح طلبین، ما اصلاح طلب لازم نداریم، ما اصلاحگر لازم داریم. اونایی هم که میگن جنگ طلبه، بعد ما جنگ طلب لازم داریم، جنگاور لازم داریم. اگه فکر میکنی ایشون هست بگید کجا جنگ طلبه. در این که میکوشه از فرصت استفاده بکنه برای که به قدرت برسه، خب آیا این یه چیز نامشروعیه؟ هر کی در زندگی سیاسی هست سعی میکنه به قدرت برسه. بس مسئله مهم اینه که با این قدرت چیکار بخواد بکنه. بله. دوم میتونست اصلا بره دنبال زندگی عادی خودش، بنابراین وارد سیاست میتونست نشه اصلا. بنابراین دنبال قدرت بودن جرم نیستش. همه این کسایی که با رضا شاه دوم مثلا مخالفت کنن همه دنبال یه ایدئولوژی هستن که امیدوارن اون بیاد به قدرت برسه، ولی چون نمیتونن متشکل بشن، نمیتونن رهبری پیدا بکنن و میبینن که در توده مردم ایران انعکاسی نداره جنسی که عرضه میکنن، متخصص حمله به رضا شاه دوم یا والاحضرت یا رضا پهلوی یا هر چیزی میخواد. این که کافی نیستش. برای ورود در زندگی سیاسی این کافی نیست. از این گذشته اگر الان خوب یا بد انتخاب ما بین آقای خامنه‌ای
و آقای رضا پهلوی هستش، خب انتخاب بکنیم. من دیدم یکی دو تاشون هم این شهامت رو داشتن، گفتن بله ما خامنه‌ای رو انتخاب میکنیم. خیلی خوب، ولی دو دوزه نمیتونیم بازی بکنیم. بگیم ما مخالف جمهوری اسلامی هستیم ولی با تنها گزینه‌ای که الان روبروش هست جدی به نظر میاد، یک کمی لااقل جدی به نظر میاد، با اونم مبارزه میکنیم. خب این میشه طرف وضع موجود رو گرفتن، برای که وضع موجود الان هستش، هنوز اسلحه داره، هنوز پول داره، هنوز میتونه سرکوب بکنه، هنوز میتونه عقب نشینی بکنه، هنوز میتونه پیشروی بکنه. یعنی انتخاب کنین، پرچم خودتون از جیبتون در بیارین، بگین آقا من فلانی هستم، ایدئولوژی من اینه، طرفدار آقای خامنه‌ای هم در این موقعیت خاص. خیلی داره. اون وقت با هم بحث میکنیم. همونجوری که میگم من امیر طاهری هستم، من یه شخص طاغوتی هستم، طرفدار پادشاهی مشروطه هستم و فکر میکنم که پادشاهی مشروطه در دوران گذار از یک رژیم بیقانون استبدادی به یک دورانی که درش قانون دوباره مستقر بشه میتونه به ما کمک بکنه. بله آقای طاهری، یک سوخت و سوز ما رو بگه. بله آقای طاهری، یک گفتمان دیگر هم وجود داره و این گفتمان تا اندازه‌ای در جبهه چپ گنجانده میشه، حالا شاید نخواهیم روش اصلا برچسب بزنیم. این گفتمان میگه که قدرتی که در نتیجه جنگ، چه نتیجه مستقیم چه نتیجه غیر مستقیم، یک نبرد از خارج روی کار بیاد، مانا نیست، به قول فرنگی ها سستینبل نیست. نشان به نشان افغانستان که طالبان 20 سال رفتن تعطیلات و برگشتن، نشان به نشان اتفاقی که در عراق افتاد. حتی این گفتمان میگوید که کمک خارجی حتی اگر نظامی نباشد، به شکل تحریم ها باشد، به شکل فشارهای سیاسی و ایزوله کردن باشد، مانند آنچه که در برمه موجب روی کار آمدن آن سان سوچی شد و بعد دوباره دیکتاتوری نظامی برگشت، مانا نیست. پاسخ شما به این گفتمان چه هست؟ چون از این گفتمان هم استفاده می کنند برای اینکه بگویند دولتی که اگر قرار باشد مستقیم یا غیر مستقیم در نتیجه جنگ حاضر بیرون بیاید، یک مانا نیست و دو نشانی از دموکراسی نداره. خیلی خوب، اینایی که میگین حالا نمیدونم کی هستن ولی نصف مقالات من رو خوندن، اون نصف دیگر رو نخوندن. نصف مقالات هم همیشه در این باره بوده که هیچ رهبری رو نمیتونین از خارج تحمیل بکنین. من میگم اگه خوشبختانه اینترنت هست، میدین 100 تا مقاله منو در این زمینه پیدا میکنین. از آنگ سان سوکی ذکر کردم، از احمد چلبی ذکر کردم، از دارودسته کرزی و نمیدونم اشرف غنی اینا ذکر کردم. بنابراین این یه چیزی به اصطلاح بدیهی برای من هست. خودم اصلا راه اندازنده این چیز بودم موقعی که یه گروهی درست کرده بودن در جورج تاون به ابتکار فیلسوف فرانسوی برنار آنری لوی که رهبرایی بتراشن برای ایران. از همون روز اول تو همین من و توی خودتون گفتم که این کارا نمیگیره. ولی اینکه نقش جنگ و دموکراسی، بدون تردید جنگ نمیتونه دموکراسی به وجود بیاره در یک کشور، ولی میتونه موانع دموکراسی رو برداره. متوجه هستی؟ اگر در عراق مانع به اصطلاح دموکراسی صدام حسین برداشته نمیشد، الان عراق با همه خوبی‌ها و بدیاش در مسیر دموکراتیزه شدن نمی بود. حالا این مسیر ممکنه دهه‌های زیاد طول بکشه، ولی عراق وارد این مسیر شده، دستگاه سرکوب داغون شده، احزاب مختلف میتونن فعالیت کنن، چندین رفراندوم آزاد انجام شده، 5 انتخابات انجام شده، نخست وزیرها عوض شدن، رؤسای جمهوری عوض شدن. یعنی در این مسیر داره حرکت میکنه، در این تردید نیست. در افغانستان هم همونجور که گفتم، چون هیچ وقت یک جامعه منسجمی نشده بود، البته اونم شانس داشت، شانس می داشت اگر محمد ظاهر شاه بهش خیانت نکرده بودن و صعود نمی کرد، اونم میتونست در طول زمان بیاد در این زمینه. ولی شکست افغانستان
یه دلیلش ندارم کاری آمریکایی‌ها بود که در این بارم و دخالت آقای ظریف البته که میدونیم که چه کردش وقتی که اعلیحضرت فقید محمد ظاهر شاه رو به هر حال به عنوان پدر ملت یکی از گزینه‌ها بود، آقای ظریف و دوستان در اون جلسه معروف در بن مانع شدن. بله خیلی خوب. میخوام ولی اینکه جنگ نمیتونه کمک کنه به ایجاد دموکراسی درست نیست. اگه جنگ مانع دموکراسی در آلمان رو که هیتلر بود بر نمی داشت، خب آلمان واسه چی دموکراتیک میشد؟ نمیشد. میدید در بلژیک، در هلند، در دانمارک، در نروژ، یعنی تمام کشور، در فرانسه، تمام کشورهایی که زیر اشغال مستقیم یا غیر مستقیم نازی ها و یا فاشیست ها در ایتالیا و مثلا آلمان اینا بودن، هیچ وقت نمیتونستن در مسیر دموکراسی حرکت کنن. ژاپن چطوری ممکن بود دموکراسی بشه؟ اصلا در فرهنگش همچین چیزی نبودش. ولی مانع بزرگ دموکراتیزه شدن ژاپن یعنی اون سیستم شوگونی که دنبال امپراتوری سازی با خشونت بود از بین رفت. ژاپن افتاد در مسیر دموکراسی که هنوزم این مسیر تکمیل نشده، برای که می‌بینید ژاپن از موقعی که بعد از جنگ جهانی به اصطلاح زندگی جدیدی رو شروع کرده یه نظام یه حزبی بوده، حزب لیبرال سر کار بوده، به جز یه 6 ماهی که سوسیال دموکرات ها اومدن سر کار. بنابراین دموکراسی سازی هم خیلی خیلی طول می‌کشه. آقای طاهری باز اینجا من یه سوال از شما دارم. مثال دانمارک و نروژ و آلمان رو زدید به طور مشخص، فرانسه همینطور، در ژاپن باز همین کسانی که سخنگوی این گفتمان هستند میگویند آنچه در ایران، در افغانستان، در عراق، کشورهای منطقه ما رخ می‌دهد شاید قابل مقایسه نباشد. اگر جنگ جهانی دوم شکست هیتلر به کشورها صلح آورد، دموکراسی آورد، آزادی آورد، خوشحالی آورد، در ژاپن هم همینطور که فرمودید به درستی دموکراسی بخشی از وجود سیاسی این کشور نبود، شاید جنگ حال حاضر به ضرر ایران باشه. متوجه هستید من سعی می‌کنم تمام این گفتمان‌ها رو روبروی دانش شما بگذارم، به خاطر اینکه به نظر من بحث بسیار جذابی است. خیلی هم کار خوبی می‌کنید. یعنی من امیدوار بودم که خود اونایی که شما سخنگوشون شدین بیان به اصطلاح صحبت بکنن. ولی ببینید نمونه‌های دیگه داریم. فرض کنین اگر ارتش ویتنام یک کشور کمونیستی دیگه در کامبوج دخالت نمی‌کرد، کی میتونست خمر سرخ از بین ببره و باعث این بشه که کامبوج، نمیخوام بگم به مسیر دموکراسی وارد بشه، ولی از وضعی که نیمی از جمعیتش کشته بودن و آواره کرده بودن بیاد بیرون و برگرده دوباره به سازن خمری خودش به عنوان یک کشور پادشاهی، با اینکه الان پادشاهی مطلقه و به اصطلاح یه جور عجیب غریبی است ولی برگشته به هویت خودش. اگر در اوگاندا به اصطلاح ارتش تانزانیا دخالت نمی‌کرد علیه ایدی امین که میدین مخالفانش رو میکشت و میگن گوشتشون رو میخورد، این شایعه بود چون من ایدی امین رو موقعی که در تبعید در عربستان بود دیدم و قبل از اونم در تهران باش مصاحبه کردم. ولی به هر حال یه رژیم واقعا خونخواری بودش. اگه ارتش تانزانیا اومد انداختش بیرون. بنابراین اوگاندا نمیگم نمونه دموکراسی شد ولی یه رژیم معمولی شد. نمونه دیگهش اسلوبودان میلوسویچ. اگه سازمان یا پیمان اتلانتیک شمالی دخالت نکرده بود، خب این به کشتار مردم صرف ادامه میداد و سر کار بود. اومدن زدن در زیربنای سرکوبگرش از بین بردن. مردم سربستان با پیشقراولی دانشجویان اومدن میدون و نظام جدیدی به وجود آوردن. البته سربستان هنوز به مسیر کامل دموکراسی برنگشته ولی داره به این سمت حرکت میکنه. یعنی هر چیزی رو بگین وضع فلان با فلان فرق داره، خب معلومه ایران با همه اینا فرق داره، اونا با ایران فرق دارن. ولی اگر این جنگ بتونه دندونای به اصطلاح این رژیم رو بکشه، یعنی با از بین بردن
نخست گفتمانش، برای که این گفتمان متکی است بر اونچه آقای خامنه‌ای میگه پیروزی‌های پی در پی. یه هفته قبل از آغاز جنگ جاری سخنرانی ایشونو بخونید، میگه ما اخیراً پیروزی‌های بسیاری داشتیم. یعنی می‌دونید جریان حماس پیروزی بود، جریان نابودی حزب الله پیروزی بود، کشتن نمیدونم هنیه و چیزا، هر چی بشه میگن ما پیروزی. ولی این دیگه نمیتونه الان بگه، یعنی الان صحبت از پیروزی‌های پی در پی دیگه نمیتونه. یه صحبت دیگه شد که ما نزدیک شدیم به قله. یعنی که اینم ایشون کپی کرده از یه سخنرانی که لنین 1921 میلادی کرده. نزدیک شدیم به قله، ولی خب بعضی وقتا خسته میشین و صبر کنی حتی بریم پایین یکی از کوه بعد دوباره بیایم. این گفتمان از بین رفته و در سیاست مسئله مهم شکست گفتمانیه، یعنی این شروعشه. اگر گفتمانتون گفتمان برتر نباشه، یه گفتمان شکست خورده باشه، این راه بازه برای گفتمان‌های رقیب که بیان جلو و این الان در ایران اتفاق میفته. از این گذشته مردم میدونن که اولین وظیفه هر دولتی چه دموکراتیک باشه چه نباشه حفظ امنیت کشور و جامعه است. رژیمی که خودش نمیتونه حفظ بکنه، یعنی رهبران خودش، این چطوری ممکنه ایران حفظ کنه؟ یعنی الان شما نگرانی من اینه که یه ایران در و پیکری در ذهن عمومی شکل بگیره که هر کسی بخواد بیاد توش دخالت بکنه. این رژیم نمیتونه ایران حفظ کنه و همین جهت است که باید بره. بنابراین هی برگردیم نمونه از شداد بیاریم، نمونه از بهمان بیاریم، به ما کمکی نمیکنه. ما باید روی سه مسئله تکیه بکنیم. یکی این که با این صدماتی که خوردیم، با این جنگی که شده، یک زد و بند چطور میگم مزورانه انجام نشه که باز مذاکرات فلان اینا. یعنی همیشه برنامه آقای خامنه‌ای که خودش بارها گفته کپی از کارتونای موش و گربه هالیوود بود که میگه موشه در میره، خود ایشون بارها اینو گفته و درست هم بود. میومد به بحث این که میدید گربه داره میگیرتش و خیلی من تسلیمم، بعد تا خطر گربه تموم شد دوباره میومد شیطنتاشو انجام میداد. این دفعه نمیتونه این کارو بکنه. همین می‌خواستم چقدر احتمال یه همچین توافقی رو شما در شرایط حاضر می‌بینید؟ ترامپ، جی دی ونس، همه این تیم آقای ترامپ میگویند آقای ترامپ اهل صلح از طریق قدرت، آقای ترامپ جنگ نمیخواد. من امروز سخنرانی مطبوعاتی پیت هکست رو گوش میکردم، وزیر دفاع آمریکا، که میگفتش این حمله تمرکزش بر برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی بوده، هدف ما تغییر حکومت در ایران نیستش. تا چه اندازه این حرفا میتونه موش یا خامنه‌ای رو راضی به همون حرکات موش و گربه بکنه و به نوعی توافق برسن در شرایط فعلی که شما میبینید؟ بله، اگر عقل داشته باشن از این فرصت استفاده میکنن. دارن؟ بله، در این تردید نیستش. یعنی آقای ترامپ یا نتانیاهو که اینا که عاشق چشم ابروی ما نیستن. یعنی آقای نتانیاهو یا آقای ترامپ براش فرق نمیکنه که کی باهاش سازش میکنه. اینا میخوان ایران زیر کنترلشون باشه تا موقعی که جمهوری اسلامی هست. این کار فقط با زور به اصطلاح قابل اجرا است، در حالی که یک ایران آزاد، یک ایرانی که بازگشته به خودش، یک کشور معمولی شده، یک ملت کشوری شده، بر اساس منافع خودش کار میکنه، خیلی به سادگی در خواهد یافت که هیچ دلیلی برای دشمنی بین ایران و اسرائیل و آمریکا نیست. برعکس این دو کشور هستن که میتونن بهترین دوستان ما باشن. ما هیچ خاطرات بدی ازشون نداریم، سر اختلافات مرزی نداریم، اختلافات ارضی نداریم، سر دسترسی به منابع طبیعی با هم رقابت نداریم، سر رسیدن به بازارها با هم در حال رقابت نیستیم. یعنی هیچ گونه دلیلی وجود نداره ما واسه چی مخالف آمریکا یا اسرائیل باشیم. می‌دونیم مثلا ممکنه با انگلیس‌ها بد باشیم چون به ما اذیت، ممکنه با روس‌ها بد باشیم، ممکنه از عرب‌ها خوشمون نیاد چون مثلا 1400 سال پیش اومدن نمیدونم به ایران حمله کردن یا از مغولا بعد. ولی با آمریکا و
انگیز ممکن حتی از فرانسوی‌ها خوشمون نیاد، برای اینکه ناپولئون تو قرارداد تیلسیت خیانت کرد به ما. یعنی همه این ولی با آمریکا و اسرائیل ما اختلاف خاصی نداریم، برعکس منافع مشترک میتونیم داشته باشیم. مثلا هم ما هم اسرائیل نمیخوایم خاورمیانه زیر تسلط پان عربیستا باشه، برای که همه اونا از جمال عبدالناصر گرفته تا بشار الاسد، حافظ الاسد، صدام حسین، اینا همه دشمن ایران و ایرانیت بودن. در ضمن نمیخوایم همه خاورمیانه زیر نفوذ اخوان المسلمین باشه، یعنی اسلام سنی گرایان که الان رهبریشون رو ترکیه به دست گرفته. برای که همین حماس که این همه ما بهش پول دادیم، یعنی آقای خامنه‌ای و سردار سلیمانی بهشون پول داد، مجسمه صدام حسین رو در غزه گذاشته بودن. 2009 که آخرین بار که من رفته بودم برام تعجب آور بود. اون نونی رو که می‌خوردن، اون تونلایی رو که داشتن می‌ساختن با پول ایران بود، ولی مجسمه صدام حسین بطل العروبه، قهرمان عربیت. اسرائیلی‌ها نمیخوان یه همچین داردستی مسلط بشن بر خاورمیانه، ما هم نمیخوایم. از نظر آمریکا هم خب طبیعی است که ترجیح میده که ایران جزو دوستان آمریکا باشه به جای اینکه جزو دوستان رقبای احتمالی آمریکا باشه، یعنی چین کمونیست و روسیه پوتینی. بنابراین مشکل اصلی وجود جمهوری اسلامی، یک کشور دشمن تراش که از روزی که اومده، نمیدونم شاید ندونیم که الان جمهوری اسلامی در تاریخ 100 سال گذشته شماره 1 بین کشورها از نظر کشورهایی که باش به اصطلاح چطور بگم طرد دیپلماتیکش کردن، قطع روابط دیپلماتیک و عادی باش کردن که دیپلماتاش به عنوان تروریست اخراج کردن. یعنی می‌بینید یک کشوری است که ما رو منزوی کرده. چطوری که در اوپک که بنیانگذارش شاه ایران بود، سالهاست نمیذارن یه نفر از جمهوری اسلامی بیاد دبیرکل بشه. چطوری در صندوق اوپک که بنیانگذارش باز محمد رضا شاه بود و اولین دبیرش محمد یگانه وزیر دارایی ما بود، نمیذارن هیچ مقام ایرانی به جایی برسه. چطوری در کنفرانس اسلامی که باز بنیانگذارش محمد رضا شاه بود با ملک فیصل و پادشاه مراکش، نمیذارن یه دونه دبیرکل از جمهوری اسلامی. یعنی در دنیای اسلام اینا منزوی هستن، در دنیای کشورهای دموکراتیک منزوی هستن، در دنیای کشورهای معمولی هم منزوی هستن. این وضعش که اینا به سر آوردن. آقای طاهری، میخواستم همین سوال ازتون بپرسم به خاطر اینکه فکر کنم نشنیدید. سوالی که من از شما دارم، این توافق گفتین اگر عقل داشته باشن میکنن، ولی آیا در شرایط فعلی با تمام این ماجراهایی که داریم در دور و بر جمهوری اسلامی و بدنه قدرت میبینیم، چنین عزمی وجود داره یک توافق و صلح فوری یا نه در همچنان بر همان پاش نمیچرخه؟ نمیدونم. میدونی من نمیخوام روانشناسی بکنم، ولی به نظر من آقای خامنه‌ای یه شخص بزدلیه، یه شخص ترسویه و همیشه عقب نشینی کرده. دیده که به اصطلاح با یه چیز محکمی برخورد کرد، برخلاف خمینی. چند روز پیش متاسفم که اینو بگم، یهودی هم دارم حسرت خمینی رو میخورم، برای که خمینی انقدر شامت داشت که جام زهر رو بنوشه. فهمیده بود که این بازی رو اگه ادامه بدی هم خودت نابود میشی هم کل کشور رو نابود میکنی. جام زهر رو نوشید. در تاریخ الان هر وقت از خمینی صحبت میشه 2 لغت به ذهنتون میاد. یکی هیچ که موقع ورود به ایران گفت، یکی جام زهر، یعنی بقیه رکوردش. آقای خامنه‌ای من فکر کنم جرأت اینم نداشته باشه، ولی اگه داشته باشه و الان هم نفوذش خب خیلی کم شده، به رفته مخفی شده، معلوم نیست اصلا کجاست. بعد این صحبت‌های آخرش که میگه، باز من یه مقاله در برش نوشتم، خیلی شلوغ پلوغ، اصلا معلوم نیست که فکرش درست کار میکنه یا نه. ولی احتمالش هست اگر بیاد به آقای ترامپ یا نتانیاهو یا هر کسی دیگه پیشنهاد بده که
بنده مخلصتم و هر کاری بگی میکنم اونا قبول میکنن، برای اینکه هدف اصلیشون این هست که این خطر جمهوری اسلامی برطرف بشه، برای یه مدتی اوضاع رو بشه. بعد همشون هم فراموش نکنیم که همشون در داخل ایران نفوذ دارن. ایالات متحده گروه های هوادار خودش داشته، یه شعبه از حزب دموکرات آمریکا در تهران همیشه فعالیت داشته. انگلیس‌ها نفوذ خوبی دارن از طریق برادران لاریجانی، از طریق روحانی. آمریکایی‌ها از طریق آقای ظریف و همین عارف و دار دسته ایناشون. اسرائیلی‌ها که خب ببینید ظاهراً همه جا هستن، اگه نگاه بکنیم تو اتاق خواب فرماندهان سپاه. بله یعنی همش. بعد 9 تا از استانداران جمهوری اسلامی در کانادا زندگی میکنن، یعنی به قول مجلس شورای اسلامی، نه به قول من. میرن و میان و میرن مثلا یه چند ماهی با خانواده که در کانادا هستن زندگی میکنن، بعد برمیگردن ایران یه مدتی استانداری میکنن، بعد دوباره بیرن. یعنی اشخاصی که من اسمش گذاشتم ذوحیاتین، یعنی هر دو جا زندگی میکنن. 10,000 نفر از اینا هستن. به گفته مجلس شورای اسلامی 15,000 تن از اعقاب و فرزندان رهبران جمهوری اسلامی در آمریکا هستن. کارت سبز دیدن، یه چیزی هست که کارت آبی یا سبز برای اقامت دارن و اونجا دارن زندگی میکنن، تجارت میکنن. بنابراین فوراً پذیرفته خواهند شد، در این تردیدی نیست. ولی اگه این کار هم بکنن، به نظر من ترامپ و نتانیاهو هم نمیتونن دیگه این رژیم رو نجات بدن، برای اینکه یه چیزی شکسته بین این رژیم و مردم ایران. حالا هر اتفاقی بیفته این شکستگی ترمیم ناپذیره. به نقطه جالبی رسیدیم، برای اینکه من می‌خواستم یک مورد دیگر رو پیش روتون بگذارم که در این روزها ما می‌بینیم. از یک طرف 2 روز پیش خبرگزاری‌های سپاه پاسداران گزارش می‌کردند که برخی عناصر مشکوک مشغول حرکاتی هستند، به دیدن مراجع تقلید رفتند، به قم رفتند و بعد یکی از همین خبرگزاری‌ها نام روحانی رو آورده بود که ظاهراً سفر کرده به قم، تلاش داره می‌کنه به اصطلاح خامنه‌ای رو وادار به آنچه که خبرگزاری‌های سپاه گفته بودن وادار به تسلیم می‌کنه. این رو یک گوشه نگه بدارید. CBS آمریکا از یک طرف دیگه گزارشی منتشر کرد به نقل از منابعی که ظاهراً رهبران اروپا و آمریکا درباره رهبر بعدی، نه لزوماً در قالب جمهوری اسلامی، رهبر بعدی ایران صحبت کردن، آینده حکمرانی در ایران صحبت کردن. باز این رو یه گوشه نگه دارید. فرانسوی‌ها که میگویند در طول 2-3 روز گذشته من نفهمیدم چطور شد امانوئل مکرون و وزیر خارجش اینقدر علاقمند شدن به آینده ایران و ایرانی که تغییر حکومت از خارج کار اشتباهی است، خطرناک، نباید انجامش داد. در مغز اروپایی‌ها و آمریکایی‌ها آیا یک جمهوری اسلامی پسا خامنه‌ای مطلوب است یا سرانجام ما داریم میفهمیم که خواست مردم ایران برای تغییر حکومت رو میشنون؟ من فکر میکنم که هر دو طرف رو میشنون، میگن دنبال منافع خودشون هستن. اگه مردم ایران تونستن این رژیم رو عوض بکنن و یک رژیم مورد پسند خودشون بیارن سر کار که بدون تردید رژیمی نخواهد بود مثل جمهوری اسلامی، مشکلی در کار نیست. ولی این طبیعی است که همه قدرت‌ها به اصطلاح وضع حکومتی پسا رهبر کنونی فکر میکنن. در زمان محمد رضا شاه هم وزارت خارجه ما، وزارت جنگ ما که حالا بعداً اسمش شد وزارت دفاع، اینا همه برنامه‌ریزی داشتن که مثلا اگه در عراق تغییر بگیره، صورت بگیره، با کی کنار بیان، یا در ترکیه، چون در ترکیه کودتا میشد، یا در پاکستان، یا در افغانستان، یا در خود آمریکا. همیشه به اصطلاح به قول انگلیسی‌ها یک کانتینجنسی پلانی وجود داشت. و در مورد فرانسوی‌ها، فرانسه همیشه امیدش این بوده که قدرت اول خارجی بشه در خاورمیانه و برای این کار باید آمریکایی‌ها رو بیرون بکنه. چون می‌بینید بعد از جنگ جهانی اول فرانسه واقعا سرش کلاه رفت، یعنی انگلیس‌ها سرش کلاه گذاشتن
سوریه رو بهش دادن که اون موقع لبنان هم جزوش بود. بقیه رو گفتن واسه خودمون. پسران شریف حسین رو آوردن براشون کشور درست کردن، اردن هاشمی یا ماورای اردن درست کردن، عراق رو درست کردن و فلسطین رو تحت به اصطلاح قیمومیت خودشون در آوردن. فرانسوی‌ها سوریه گیرشون اومد، ولی در سوریه هم انگلیس‌ها شروع کردن به توطئه و موفق شدن که فرانسوی‌ها رو بیرون کنه از سوریه، به جز لبنان که فرانسوی‌ها موفق شدن یه تیکه به اصطلاح جداگونه برای خودشون درست کردن. بنابراین همیشه فرانسه احساس قبض می‌کرد در خاورمیانه. در دوران ژنرال دوگل امیدوار بود که این قبل رو با نزدیکی با ایران در زمان شاه جبران بکنه، چون روابط خیلی خوبی با شاه داشت. بعد گروه مدیریت ایران در اون موقع بیشتر فرانسه زبان و فرانسه دوست بودن. خود شعبانو مثلا دانشجوی فرانسه بودش، در فرانسه زبان بودش. امیر عباس عبیدا فرانسه دوست و فرانسه زبان بودش. به طور کلی خیلی نزدیکی با فرانسه مورد توجه بودش. یه مدت کوتاهی این با عسل ادامه پیدا کرد. بعد از جنگ مثل سقوط محمدرضا شاه، شیراک سعی کرد که با عراق نزدیک بشه و عراق رو تبدیل بکنه به مرکز نفوذ فرانسه در منطقه که دیدن روی اسب برده شرط بندی کرده بود و صدام حسین به هر حال ساقط شد و برنامه آقای شیراک اجرا نشد. آقای مکرون در دور اول ترامپ، شاید یادتون باشه، اونایی که خبرها رو دنبال میکنن یادشون، در یک جلسه‌ای که در بیاریتز در جنوب غربی فرانسه تشکیل داده بود از گروه 7، میخواست یه ترتیبی بده که آقای ظریف که وزیر خارجه بود بیاد با آقای ترامپ تصادفاً دیدار بکنه. می‌دونید که اینم اتفاق نیفتاد به خاطر مخالفت آقای خامنه‌ای. بنابراین همه این احتمالات هست، ولی من فکر میکنم که ما از این احتمالات گذشتیم. ملت ایران هیچ رهبر قلابی و تعمیلی رو نخواهد پذیرفت. اگرم تعمیل بکنن دوران مصرفش کوتاه خواهد بود، همجور که دوران مصرف بیشتر رهبران قلابی کوتاه بود. کوشش بعدی آقای مکرون هم در منشور جورج تاون همجور که می‌دونید به چه سرنوشت شومی منجر شد. بنابراین من فکر کنم دیگه از این چیزا گذشتیم. در مورد کشورهای منطقه چطور آقای طاهری؟ عربستان سعودی امروز بیانیه صادر کرده، قطر، کویت، عمان، عمان و امارات متحده عربی، ولی ما میدونیم اینها همه دوستان نزدیک ایالات متحده آمریکا هستند. تا چه اندازه این کشورها تا به یک تغییر به نفع مردم ایران رو دارن؟ قابلیت تغییر اگر هم نداشته باشن، ما باید این قابلیت درشون به وجود بیاریم. ببینیم چطور؟ با استقرار یک دولت عادی در ایران، یک دولت مسئول، یک دولت قانونمند، با همه اینا روابط خوب داشته باشیم. ایران زمان 1157 که نگاه بکنیم تنها کشور خاورمیانه بود و یکی از معدود کشورهای جهان بود که با تمام همسایه‌هاش مرزهای تعیین شده و خط کشی شده داشت. با تمام این اعرابی که اون طرف خلیج فارس هستن ما قرارداد فلات قاره داشتیم، در حالی که اونا با خودشون اختلاف داشتن. مثلا عربستان سعودی با عمان اختلاف داشت سر واحه برهینی، امارات متحده عرب با عمان اختلاف داشت سر شبه جزیره مسندم و خصب و دبا. عربستان سعودی با قطر اختلاف داشت سر خورالعدید که بالاخره هم اشغالش کرده، الان در اشغال عربستان سعودی هست. کویت و عربستان سعودی سر منطقه بی‌طرف، یه منطقه نفتخیز هست که انگلیس‌ها طبق معمولشون به عنوان کارد استخوان‌لای ضعف گذاشته بودن اختلاف داشتن. عراق می‌خواست کویت رو ضمیمه خودش بکنه که بازم 1961 اگه دخالت ایران نبود همون موقع
عبدالکریم قاسمی کار میکرد. یعنی تمام این کشورها با هم اختلاف داشتن به جز ما تنها کشوری بودیم که با هیچ اختلاف مرزی و ارضی و اینجور چیزا نداشتیم. بنابراین خیلی تعجب آوره که یه عده‌ای با سوء استفاده از ندانمکاری های آقای خامنه‌ای و دار و دستش تصویر ایران رو به صورت یه تصویر هیولایی در آوردن. اسرائیل از این موضوع خیلی استفاده کرد که اعراب رو بترسونه که این لولو خورخوره میاد شما رو میخوره، بنابراین بیاید با من صلح نمیدونم ابراهیم بکنید، از این حرفا مسئله فلسطین رو تموم کنید که عملا از دید اعراب تموم شده رفته. آمریکا از فرصت استفاده کرد با بزرگترین فروش اسلحه به منطقه، باز اینکه این جمهوری اسلامی بیاد بیخورد. یعنی مثل اینکه آقای خامنه‌ای در عمل در تمام این سالها برای اسرائیل و آمریکا کار میکرده، نه برای ایران یا اسلام. نتیجهش کی برنده شد؟ داده آقای ترامپ میاد بهش یه دونه هواپیما هدیه میدن، 5 میلیارد دلار با شرکتش قرارداد گلف و از این چیزا میبندن، بعد بگه شکرا جزیلا بگی به آقای خامنه‌ای. این واقعا آدم اگه بینه اینقدر تراژیک نبود واقعا طنزآمیز به نظر میاد. این وضعی روزی که ما رو انداختن. بنابراین به نفع همش است. قطر خواستار نمیدونم تاییدش خواستار ادامه جمهوری اسلامیه، برای که تا موقعی که جمهوری اسلامی هست میتونه دومین منابع بزرگ گاز دنیا رو به تنهایی ازش استفاده بکنه. من میدونم چند سال پیش رفتم این منابع گاز رو از طرف قطر نگاه بکنم. یه مهندسی که با راهنما جلوم گذاشته بودن، مهندس اسکاتلندی بودش. یه روز تمام اونجا بودیم نهار و شام و اینا، بعد آخرش که داشتیم برمیگشتیم اسم کل این جریان رأس گاز هست، یعنی سر گاز یا سر مدره. گفتم که خب شما شب که برمیگردی چی فکر میکنی؟ گفت من شب که برمیگردم دعا میکنم که جمهوری اسلامی ادامه پیدا کنه، برای اینکه اگه جمهوری اسلامی پیدا نکنه چی به خطر محل میذاره. میدونی به خصوص گاز یه بیزنس محسوسی هستش، مثل نفت نیستش که میتونید بفرستید در هر پالایشگاهی مثلا قابل تصفیه هستش. گاز یه پالایشگاهی محسوسی داره، به همین جهت باید قراردادهای دراز مدت ببندید، چون متوسط زندگی پالایشگاه بین 30 تا 35 سال. خب اگه ایران اومد وسط میدون، خب طبیعی است که چطور میگم هر کشوری که یه ذره عقل معاش داشته باشه و یه ذره تاریخ رو بدونه، خب بیاد طرف ایران، نمیره طرف قطر. برای اینکه قطر یه کشور کوچیکی است، نمیتونه از خودش دفاع کنه، هر کی میتونه بره در اونجا دخالت بکنه، میتونه به کلی اصلا از نقشه حذفش بکنه. ولی ایران اینطوری نیست. بنابراین چینی‌ها میان گازشون از ایران میخرن، هندی‌ها میان گازشون از ایران میخرن، اروپایی‌ها میان گازشون از ایران میخرن. بنابراین قطر الان تنها کشوری است که من فکر کنم، بازم نمیخوام به کسی اتهام بزنم و صحبتایی که با امیرشون و نمیدونم رؤساشون داشتم این تصور رو بهم نداده که اینا واقعا دشمن ایران هستن، ولی فکر کنم اونا تنها کسایی هستن که فکر میکنن نفعشون به اصطلاح در ادامه وضع موجوده. در مورد عمان استثنائیه، برای اینکه سلطان عمان که در واقع عموزاده سلطان قابوس هست، فراموش نکرده که اگه ایران دخالت نظامی نمی‌کرد در اونجا اصلا سلطان قابوسی وجود نداشت. اصلا عمان میافتاد دست گروه‌های چپگرا وابسته به چین و کوبا با حمایت یمن جنوبی. ولی در جنگ ظفار ایران واقعا اینا رو نجات داد. خب من بارها به عمان سفر کردم، اولین مصاحبه با سلطان قابوس در عمرش انجام دادم برای روزنامه کیهانمون. فکر میکنم که هنوز، البته الان 10-15 سال دیگه نرفتم عمان، ولی هر دفعه میرفتم
این احساس که ما یک دینی به ایران داریم بود و فکر کنم به همین جهت عمان واقعا بدخواه ایران نیست، چه با جمهوری اسلامی چه بدون جمهوری اسلامی، ولی بقیه روی منافعشون کار میکنن و اگه به گذشته نگاه بکنن میبینن که نفعشون وجود یک ایران ایرانی هست. یک ایران ایرانی کویت رو از حمله عراق نجات داد، یک ایران ایرانی بهترین روابط رو با عربستان سعودی داشت، کمک کرد که اوپک موفق بشه، کمک کرد که این به اصطلاح سازمان همبستگی اسلامی به وجود بیاد. مصری‌ها به نفعشون از زمان شاه یادشون بیاد که چه روابط خوبی داشتیم. اماراتی‌ها باید یادشون بیاد که شیخ راشد آل مکتوم امیر دبی حتی موقعی که اصلا مستقل نشده بودن اومد به تهران، شاه شخصا رفت به استقبالش در فرودگاه مهرآباد و اونجا خیلی ها میگفتن چطور شاه چطور رفته استقبال این شیخه، ای که کاری نیست، اصلا استقلال هم نداره، تحت الحمایه انگلیسه، ولی شاه معتقد بود که وقتی نیرومندی بهتره سرت خم باشه. درست برعکس آقای خمینی و خامنه‌ای که هی هارت و پورت بکن، هی دوی علی گلابی بگیر، هی همه رو شدید بکن، هی پوز بده، میگن پوز عالی و جیب خالی. درست برعکس اینا. این تفاوت دو ایرانه. خب عربا یادشونه که شاه ایران اومد با شعبان فرح به عربستان و برای اولین بار عربستانی‌ها پذیرفتن که یه زن بی‌حجاب ببینن تو تلویزیونشون. برای حاضر نبود حجاب. یعنی خب فراموش نکنید مال 2000 سال پیش نیستش، مال الانه. یعنی یادشون نمیره که ایران زمان شاه در جنگ رمضان کمک کرد به مصر. یعنی اگر کمک‌های نفتی، کمک‌های آذوقه‌ای، پزشکی ایران نبود، واقعا مصری‌ها نمیتونستن موفقیتی رو که به دست آوردن به دست بیارن. اینا همه در خاطرات عمومی هستش. ولی برگردیم به امروز، پیام من به هموطنان عزیز اینه که محکم بایستید. شما همه سربازان ایران هستین و اولین وظیفه سرباز حفظ خویشه. خودتون رو حفظ کن، هویتتون رو حفظ کن. دومین وظیفه سرباز حفظ سنگری است که توش هست، هر دو که هستیم. سومینش حفظ اسلحه‌ای است که داریم. این اسلحه ممکنه کلامی باشه، ممکنه اداری باشه، ممکنه اخلاقی باشه. ما چاره‌ای جز پیروزی نداریم. آقای طاهری، چون صحبت از مصاحبتون کردین با پادشاه فقید، با سلطان فقید عمان، من میخواستم شما رو از قالب تحلیلگر ببرم به قالب روزنامه نگاریتون. استاد ما هستید، عرض کردم خدمتون. شما سردبیر روزنامه کیهان بودید در عنفوان جوانی. دلیلی که این رو من پیش کشیدم این هستش که شما اولا مخاطب ایرانی رو به خوبی میشناسید، آنقدر که برای مخاطب ایرانی وقتی که میخواستید با ذائقه‌های مختلف بنویسید، گاهی با اسامی مختلف مینوشتید یا حداقل اینطور مشهور هستید. جمهوری اسلامی این روزها تبلیغات عجیب و غریبی رو در رسانه‌هاش آغاز کرد. این تبلیغات دست کم برای من قانع کننده نیست که مخاطبی داشته باشه. اما از سوی دیگر سوالی که مطرح می شود این است که اگر تبلیغات رسانه‌های جمهوری اسلامی برای مخاطب ایرانی قابل پذیرش نیست، پس چرا می سازد؟ پس چرا تکنیک دیگری رو برای مغزشویی استفاده نمی کنید در این دورانی که بیش از همیشه به مردم نیاز داره؟ چی فکر می کنید؟ چه اتفاقی افتاده در رسانه‌های حکومت؟ ببین، اولا تمام چطور بگم روزنامه‌نگاران یا اصحاب رسانه‌ای که در ایران هستن همه رو نمیشه به یک چوب راند، همجور که همه کسانی که توی این دستگاه حکومتی فعلی هستن نمیشه همه رو به یک چوب راند. یعنی این فله‌ای فکر کردن این یکی از مشخصات طرز فکر
خمینی‌گرایان و استبداد طلبان دیگه هستش. این که مردم رو تقسیم میکنن به طبقات یا از نظر دینی یا از نظر ایدئولوژیکی و غیره. در ایران امروز روزنامه‌نگاران خوبی داریم، روزنامه‌نگاران شرافتمندی داریم، خیلی هاشون بهتر از من هستن. واقعا اونجایی که میتونن، یعنی اونجایی که مربوط به مثلا کاسکوزه آقای خامنه ای نیستش و به تریک قباییشون بر نمیخوره، کارهای خیلی خوبی عرضه میکنن. تردیدی ندارم آقای طاهری، مثل که منظورم رو بد رسوندم. منظورم به طور مشخص اگر تلویزیون حکومت رو نگاه بکنید، به هیچ عنوان من قصد این رو نداشتم که جسارتی به همکار روزنامه‌نگاری بکنم. تمام این نوحه های مدرنی که شروع کردن پخش کردن، هیدر گویان، بیایید بپیوندید پیاده تا بیت المقدس و امثال هم برویم، که آغاز کردن این کارها رو، مقصود من به طور مشخص این گونه محتوای رسانه ها بود. بله خب این میگن هر کسی هر کاری رو بلده انجام میده دیگه. شما انتظار ندارین که میدونین کسی که بلده فقط هملت رو بازی بکنه دیگه نمیتونین بهش بگیم بیاد مثلا رومئو رو بازی بکنه. این یه چیزیست که یاد گرفتن، ولی میتونن همینا هم میتونن به سرعت تغییر پیدا بکنن. من یه تجربه دارم از پرتغال. موقعی که عضو هیئت مدیره اسیده بین‌المللی مطبوعات بودن، روزنامه‌نگاران پرتغالی با اون تصمیم می‌گرفتن. واقعا می‌دونید پرتغال زیر حکومت دیکتاتوری دکتر سالازار بودش و مطبوعات خفه شده بودن، یا مثل امروز فقط مجیز دیکتاتور رو میگفتن. ما هیچ وقت فکر نمی‌کردیم که از پرتغال روزنامه‌نگار قابل قبول از نظر حرفه‌ای بیاد بیرون. ولی میدونین انقلاب میخک‌ها شد، رژیم دیکتاتوری تموم شد، ناگهان فضای سیاسی باز شد در پرتغال برگشت به دوران پیش از دیکتاتوری 40 ساله. بعد ناگهان همون روزنامه‌هایی که تا دیروز داشتن هیدر میکردن، البته هیدر به سبک پرتغالیش ناگهان از این ور اصلا یه چیز دیگه شدن. بعد ناگهان مثلا یکی از دوستای خوبم فرانسیسکو پینتو بالسماو که روزنامه‌نگار بود، بعد اصلا شد نخست وزیر پرتغال. این من تعجب کردم که از دیروز به امروز این آقای محترم. یه نمونه دیگهش رئیس نویس دویچلند آلمان شرقی بود که من موقعی که با خانمم سفر کردم به آلمان شرقی به دعوت ویلی اشتوف نخست وزیرشون، این یه مهمونی داده بود و یک سخنرانی مفصل در سوسیالیسم همین چیزایی که میگن فلان. بعد روزی که دیوار برلین داشت فرو می‌ریخت، ما تصادفاً اونجا بودیم با چند روز بعد همین آقا اومد داشت میرقصید از برلین شرقی به برلین، برای که آقای گیزی که شده بود رهبر کمونیستای چیز، ناگهان گفته بود بازه بود ببریم. یعنی یه ضرب المثل یونانی هستش که نمیدونم میگن اینو تمیستوکلس گفته، راجع به هیچ کسی تا موقعی که نمورده قضاوت نکن، برای اینکه انسان‌ها قابل تغییر هستن. اینم الان در خود ایران می‌بینیم، کسایی که من انتظار نداشتم دارن راهشون رو جدا میکنن از زندگی. آقای طاهری بسیار سپاسگزارم که در 1 ساعت و 10 دقیقه پیش با ما و هموطنان صحبت کردید. همیشه کلاس درسی است خدمت شما بودن و شنیدن نظرات، تحلیل‌ها و تجربیات شما. امیدوارم که باز همین فرصت رو در اختیار من و بیننده ها بدین. خواهش میکنم. خیلی لذت بردم از این مصاحبه خوب و آشنا شدن با شما. ببینید آینده رسانه‌های ایران بد نیست. ببینید دیگه خودتون یکی از نمونه‌هاش هستید. سپاسگزارم امیر طاهری که از پاریس با ما صحبت کردید. بسیار سپاسگزارم از شما.
و آنچه که تماشا کردید در طول 1 ساعت و 10 دقیقه گذشته گفتگویی بود با امیر طاهری برای تحلیل آنچه که در ایران می‌گذرد و مقایسه با موارد مشابهی که ممکن هست ایران داشته باشد، اتفاقات این روزها در ایران با کشورهای منطقه و کشورهایی با سرنوشتی مشابه.